درود بر شما. آزادی اگه مهمترین جزء زندگی ما نباشه قطعا یکی از مهمترین هاست. یعنی بدون آزادی قطعا هیچی معنایی نداره، هیچی نه میچسبه نه به زندگی شبیه هیچ. این زندگی خیلی چیزاش از آزادی میگیره، با اینکه ما توی یه جبر خیلی عظیمی زندگی میکنیم، قدمون دست خودمون نیست، قیافمون دست خودمون نیست، حالا با اینکه این همه دکتر هست و فلان، ولی خود در حالت عادی بخوای در نظر بگیری خیلی چیزا دست خودمون نیست. خانواده رو خودمون انتخاب نمیکنیم، شرایط خودمون انتخاب نمیکنیم، تو کشور کجا باشیم انتخاب نمیکنیم، ولی باز آزادی تو همه این جبرا، باز آزادی یکی از مهمترین چیزاییه که ما تو زندگی باید داشته باشیم تا بتونیم درست زندگی کنیم. نه درست به معنای درست و غلط و نمیدونم راه راستی و اینجور چیزا، نه، درست به معنای اینکه حداقل بتونیم از زندگیمون لذت ببریم. حالا خیلی‌ها حس میکنن آزاد بودن صرفا اینه که شما لباسی که می‌خوای بپوشی، و منظور از لباسی که می‌خوای بپوشی فقط اون لخت گشتن است، اینکه حالا کم لباس بپوشم، با تاپ بیام بیرون، با شلوارک بیام بیرون، فلان و بیسار. ولی به نظر من چیزی که خیلی تو آزادی دخیله و از همه چیزای دیگه بیشتر دخیله، اولیش مسئله مادیه. یعنی شما اگه یه آدمی باشی که از لحاظ مالی ضعیفی، نمیتونی اونقدر آزاد باشی. شما باید آزاد باشی که بتونی سفر کنی، آزاد باشی که بتونی خرید کنی، آزاد باشی که بتونی غذایی که دوست داری بخوری، آزاد باشی که بتونی با آدمایی که میخوای صحبت کنی. شما اگه از لحاظ مالی تامین نباشی، مجبوری حرف خیلی‌ها رو تحمل کنی، مجبوری با آدمایی بگردی که خوشت نمیاد. یه آدمی که از لحاظ مالی تامینه هیچ وقت نمیره با آدمایی که خوشش نمیاد بپره، نیازی بهشون نداره. ولی شما وقتی از لحاظ مالی تامین نباشی، مجبوری بری کار کنی با آدمایی که خوشت نمیاد، با آدمایی که دوست نداری، مجبوری حرفایی بشنوی که دوست نداری، مجبوری اصلا کاری بکنی که دوست نداری. خیلی‌ها هستن کاری میکنن که بدشون میاد. حالا من نمیخوام بگم که حالا حتما هر کاری میکنید باید عاشقش باشید، نه، کار میکنید که پول در بیارید، همین که پول در میارید کافیه. ولی یه سری هستن واقعا کاری که میکنن متنفرن، ولی اونقدر شرایط مالی بده مجبورن کارشونو بکنن. کار بدی هم نیست، شاید کار شرافتمندانه هم دارن میکنن، ولی خودشون خوششون نمیاد، یا مثلا توی جای بدی دارن زندگی میکنن. پس یه چیزی که خیلی مهمه تو آزادی چیه؟ مسئله مالیه. شما باید لازم مالی تأمین باشی که بتونی آزاد باشی. من نمیگم آدمی که لازم مالی ضعیفه نمیتونه باشه، ولی خیلی محدودتره تو آزادی. آدمی که لازم مالی ضعیفه باید خیلی چیزا رو تحمل کنه. من خودم آدم ضعیفی ام، لازم مالی نمیخوام بگم خیلی مثلا پول دارم، ثروتمندم، نه، ضعیف بودم، ضعیف‌ترم بودم قبلا، الان یکم تازه بهتر شدم. ولی زمانایی که مثلا ضعیف‌تر بودم مجبور بودم خیلی کارا رو بکنم، نمیتونستم جوری که میخوام رفتار کنم، حرفی که میخوامو بزنم، نمیتونستم کاری که میخوامو بکنم. من یه مدت بود میخواستم مثلا همین چنل رو بزنم، دنبال یه دونه میکروفون خوب بودم، پولم نمیرسید میکروفون خوب بخرم. زندگی اینجوریه. حالا به جز مسئله مالی، قوانین هم باعث میشن آزادی ما از ما گرفته بشه. حالا نه صرفا قانونی که توی کتاب نوشته میشه و کتاب قانون، مرسومات، چیزایی که مرسومن، چیزایی که عقاید شخصی مردمن، چیزایی که اصلا دینی ان حتی، که حالا من همه اینا رو اسمش رو میذارم قانونن. حالا یه جورایی دیگه، حالا چه قانون کشوری ان، چه قانون فرهنگی ان، حالا هرچی. قانونا چجوری جلوی آزادی ما رو میگیرن؟ مثلا قانون میذارن که آقا شما باید از فلان سال تا فلان سال برید فلان جا اون کارو بکنید، مثلا سربازی. 2 سال دیگه اجباره، این جلو آزادیتون رو میگیره. قانون میذارن که آقا اگه شما مثلا کار میکنید مجبورید فلان قدر از سرمایه‌تون رو برای اونجا فلان جا خرج کنید. مثلا توی آمریکا توی که شهرها قانون حد اکثر اجاره گذاشتن. مثلا اینا اجاره گذاشتن که آقا خونه فقط باید $10 اجارهش باشه. یه کسی میومد تعیین میکرد اجاره ها رو. چه اتفاقی افتاد؟ کمبود خونه پیش اومد. این شهری که همه خونه داشتن، حالا یکم داشت قیمتا میرفت بالا، یه آدم احمقی اومد گفت من حد اکثر اجاره میذارم که همه مردم راضی باشن. در صورتی که به لحاظ اقتصادی شما وقتی اکثر قیمت میذاری روی یه کالایی، اون کالا کمبود براش پیش میاد. اگه حداقل براش بذاری، براش افزایش بیش از حد پیش میاد. تو همون آمریکا گندم بیش از حد کشت میشه. چرا؟ چون حکومت یه حداقلی گذاشته برای قیمت گندم و خودش هم میره این گندم رو به همون قیمته میخره. و طرف پیش خودش میگه خب من چرا برام فلان محصول سخت و مثلا کشت کنم و زحمت بکشم، میام گندمو کشت میکنم، حکومتم ازم میخره، مهمم نیست بعدش چی میشه، من پولمو دارم. ببینید همین خودش جلو آزادی رو میگیره ها. این طرف میتونسته بره هر کاری بکنه، الان حکومت اومده محدودش کرده. ما به اندازه کافی طبیعت محدودمون میکنه، قدمون رو طبیعت مشخص میکنه، پدر مادرمون رو، ژنمون رو، هوشمون رو، حافظه‌مون رو، خیلی چیزامون رو طبیعت مشخص میکنه. ما دیگه نباید خودمون رو محدودتر کنیم. پس قوانین
خیلی میتونن جلوی آزادی ما رو بگیرن. قانون که آقا فلان موقع سال شما نباید مثلا فلان لباس رو بپوشی، فلان آزادی رو مثلا داشته باشی و این باعث میشه رفتار آدما عوض بشه، آدما خودشون نباشن. این از همه مهمتره. وقتی آزادی نیست که هر کسی لباسی که خودش میخواد بپوشه، تو هیچ وقت متوجه نمیشی که چه کسی با حیاست چه کسی بی حیاست. وقتی آزادی وجود نداره که هر کسی شغلی که میخواد داشته باشه، تو هیچ وقت نمیفهمی کدوم شخص باهوشتره، کدوم شخص احمقتره، کدوم شخص تو کارش بیشتر تلاش میکنه. چرا؟ چون میان میگن خب تو خوشگلی، تو با فلانی پارتی داری، بیا برو سر این کار، تو برو سر اون کار. تو خیلی کشورها هم اینجوریه. ولی تو وقتی اون آزادی نباشه که هر کسی فقط با تلاشش برسه اونجا، آره حالا پولم مهمه، شرایط خانوادگی هم مهمه، آره رابطه هم مهمه، ولی خب اینا همش با همه. وقتی قوانین یک کشوری عملاً میاد میگه آقا جنسیت تو مهمه که بری فلان جا بشینی، رابطه تو مهمه که فلان جا بشینی، اینکه پدرت کی بوده مهمه که تو بری فلان جا بشینی، این باعث میشه اون آزادی گرفته بشه از مردم. و وقتی این گرفته میشه دیگه آدما خودشون نیستن. مثلا همین مسئله مالی، یه عزیزی میگفت پول آدما رو تغییر نمیده، پول فقط آدما رو نشون میده. یعنی شما همون بودی که هستی، قبلا همون رفتار رو داشتی، ولی الان پولدارتر شدی، داری خودتو نشون میدی. قبلا تو ذهنت میگفتی که آره من فلان کارو بکنم، فلان لباسو بپوشم، فلان ماشینو بخرم، فلان کارو بکنم، ولی نداشتی و نمیتونستی. ولی الان داری و دقیقاً همون کارو میکنی. و من به عنوان آدمی که با تو ارتباط دارم، با اون شخص ارتباط دارم، میتونم بیشتر بفهمم که اون شخص کیه. حالا نه 100%، ولی راحت‌تر و بهتر بفهمم که اون کیه. چون وقتی آزادی نباشه، طرف مجبور خودشو یه جوری بگنجونه تو جامعه که فقط زنده بمونه. نه خودمون مسخره نکنیم، خیلی همه آدما دوست دارن زنده بمونن. افسردگی و اینا همه مسخره بازیه. آدما هم هر کاری میکنن که زنده بمونن. یعنی این جملات شرافت و با روی زانوهام حاضر نیستم بمونم و من باید ایستاده بمیرم و نمیدونم در قبارم فلان، این چرت و پرتا نیست. اصلا این تو مغزشونه که دوست دارن هر کاری بکنن که فقط زنده بمونن. بعدش حالا چیزای دیگه میاد. پس وقتی این آزادی نباشه، هر کسی هر کاری میکنه که زنده بمونه. هر کاری. یعنی حاضره بره بدترین قانون، بدترین عقاید، بدترین مراسم، بدترین مرسومات رو انجام بده که فقط تو اون جامعه بتونه زندگی کنه. و تو نمیتونی تشخیص بدی که این شخص کیه. همین میشه که عواطف دیگه معنایی نداره، دوستی ها معنایی نداره، روابط معنایی نداره. و واقعا این آزادی خیلی مهمه. من هر جوری فکر میکنم میبینم مهمترین بخش آزادی تو زندگی. تو همین کشور ما جوونا اذیت دارن میشن به خاطر اینکه آزادی نیست. نسل ما مثلا من 70 دارن زجر میکشن چون آزادی نیست، چون نمیتونن خیلی کارا رو بکنن، نمیتونن شغلی که میخوان داشته باشن، نمیتونن ماشینی که میخوان داشته باشن، نمیتونن فکری که میخوان بکنن. و اینا همش به درک. من اصلا نه به ماشین اهمیت میدم، نه به خونه، نه به ثروت. من فقط به این اهمیت میدم که اون آدمی که جلوم نشسته رو بشناسم، بدونم این شخص کیه، بدونم تو روابطم با این بتونم آزاد باشم. ولی من میرم پیشش میشینم، باهاش صحبت میکنم، بعد یه دفعه میگم این فلان حرفش با اون حرفش تناقض داره. بعد تازه میفهمم آها این داره این دو تا حرفو میزنه چون میترسه، چون آزاد نیست. اگه آزاد بود یه جور دیگه رفتار میکرد. چون بالاخره هر جور که حساب کنید، هر چقدر طرف بخواد خودش رو کنترل کنه، فکری که تو مغزش هست بالاخره تأثیر میذاره روی رفتارش. شاید رفتارش یه جور دیگه باشه، پاچه‌خوارانه باشه، خیلی سنتی باشه، فلان باشه، مطابق عقاید و مرسومات باشه، قوانین باشه، ولی بالاخره چون ذهنش مخالفه میشه فهمید که کم تناقض داره. حالا تو میبینی رفتارش اینه، فکرش اونجوریه، تناقض میبینی، دیگه بهش اعتماد نمیکنی. و این نبودن آزادی جای جامعه رو نابود میکنه. میتونه یه جامعه رو به فساد بکشونه. یه آدمی به خاطر اینکه یه جایگاهی رو داشته باشه دروغ میگه، چون نمیتونه خودش رو نشون بده، بره یه جایگاه معمولی تر داشته باشه، نمیتونه، آزاد نیست، من آزاد نیستم، اون آزاد نیست، یه آدم دیگه میره با دروغ و طمع یه جای بهتری رو میگیره، اونجا رو نابود میکنه چون حقش نیست. و همینجوری جامعه فساد کشیده میشه. فقط چرا؟ چون آزادی نیست. چون من نمیتونم خودم باشم، اون شخص نمیتونه خودش باشه، اون یکی نمیتونه خودش باشه. داشتم این ویدیو میدیدم از پاتریس اونیل، یه جاش برگشت به طرف گفت من تو رو تو راهرو دیدم، تو خیلی احمقانه اومدی بغل من رد شدی، الکی به من یه سلامی دادی. بعد موجی برگشت گفت من می‌خواستم بهت احترام بذارم، بالاخره دوست داشت بغلش می‌خواستیم بریم با هم صحبت کنیم. گفت نه ببین متوجه منظورم نیستی. اگه این شخصیتته که احترام بذاری آره اوکیه، ولی اگه این شخصیتته که تو میخوای فقط منو راضی نگه داری چون میخوای با هم صحبت کنی، یه کار احمقانه ایه. و تو جامعه ما به شدت ما اینو میبینیم. من حتی تو کار خودم
بهمون میگن احترام بذارید، الکی احترام بذارید، یعنی الکی به این احترام بذارید، به اون احترام بذارید، جلوی فلانی بلند شید به اون احترام بذارید، بهش بگید باشه کاراتو انجام میدین فلان فلان بیسار، که فقط مردم راضی باشن. در صورتی که اگه مثلا من خودم آزاد باشم، یعنی من خودم این شرکت مال من باشه، عمرن نصف این احتراما رو بذارم. خیلی ساده میگم، میخوای بخوان، نمیخوای برو بیرون. آزادی خیلی مهمه. مغز ما خیلی فهمیده تر از اون چیزی که ما خودمون فکر میکنیم. وقتی ما یه حرفی رو میزنیم خلاف اون چیزی که قبولش داریم، مغز ما آسیب میبینه. یعنی من میام یه رفتاری رو میکنم که مطابق با عقاید خودم نیست. چرا؟ چون جامعه نمیپذیره عقاید منو و من آسیب میبینم و من افسرده میشم و من میرم تو خودم و همین میشه که خیلی دوست دارن تنها باشن، خیلی دوست دارن جورای دیگه باشن. قدیم خیلی راحت تر بود. قدیم شبکه‌های اجتماعی نبود، اکثریت یه جامعه، حداقل اکثریت یه فامیل مثل هم بودن. اگه مذهبی بودن همشون مذهبی بودن. ولی الان شما میرید توی جمع، یه نفر آتئیسته، یه نفر مذهبیه، اون یکی رفته مسیحی شده. مثلا موندم چه جوری رفته طرف مسیحی شده، اون یکی رفته بودایی شده. بعد خب این همه عقاید متفاوت نمیتونن با هم کنار بیان. مخصوصا وقتی اون آزادی نیست، مخصوصا وقتی من عقیدم تو ذهنمه، اون عقیده‌اش تو ذهنشه، اون یکی عقیده‌اش تو ذهنشه، نمیتونیم با هم حرف بزنیم، نه هیچی. چرا؟ اگه اون حرف بزنه، اون کسی که قدرتش بیشتره و حکومت باهاش یکیه، میزنه همه این یکی‌ها بقیه رو خفه میکنه. نه تو کشور ما همه جا همین جوریه، آمریکا هم اینجوریه، اونجا هم اینطوریه. نه حالا صرفا بگم که اینجا بده بقیه جا خوبه، نه همه جا همینجوریه. و این که من میگم آزادی باید باشه، باید همه جا آزادی باشه. آزادی باید باشه که من کاری که میخوامو بکنم، مادامی که به کسی صدمه‌ای نزنم. همین، در همین حد، همین قدم ساده کافیه. من این آزادی برام اونقدر تا اونجایی مهمه که مثلا با خیلی از حتی وزارتخونه‌ها مخالفم. من با وزارت آموزش پرورش مخالفم، با وزارت نمیدونم علوم مخالفم، با خیلی چیزای دیگه، با وزارت تجارت مخالفم. چرا باید یکی واسه تصمیم بگیره که مثلا کدوم کالا بیاد داخل فروخته بشه، کدوم فروخته نشه؟ نه تو کشور ما که خیلی کشورا اینو دارن. یا مثلا چرا باید کسی تصمیم بگیره که به یه بچه 7 ساله چی درس داده بشه؟ حالا آره یه زمانی توی کشوری تو پروسیا تصمیم گرفتن که به بچه‌ها آموزش بدن تا اینا رو بله چشم قربان بار بیارن و همشون بتونن افسرهای نظامی خوبی بشن. برای اون موقع هم خیلی خوب بود، چون اونا یه دفعه گنده شدن و کل آلمان رو متحد کردن و آلمانی که الان هست شکل گرفت. منتها همین باعث میشه آدما خودشون نباشن. یه بچه‌ای که شاید اگه بزرگتر میشد یه جور دیگه به بار میومد، مغز آزادتری داشت، بردنش توی کلاس، روحشو کشتن، مغزشو کشتن و یه سری چیزایی بهش یاد دادن که اصلا شاید علاقه ای نداشته باشه. بعد جالبش اینه بچه رو بردن به زور اونجا، به چیزی میگن، بعد بهش میگن تو احمقی، چون چیزی که ما داریم به زور بهت میگیم و نمیفهمیم. اصلا آزادی رو گرفتن از همه. آزادی روح جامعه است. نباشه جامعه بیروح مرده است. آدما همه مثل زامبی راه میرن. یه دقت تو جامعه بکنید وقتی تو خیابون راه میرید، اکثرا زامبیان. همینجوری دارن کشان خودشونو میکشونن از این ور به اون ور که فقط کارشون راه بیفته. نظر من این بود. منتظر نظرتون هستم. سابسکرایب بکنید تا ویدیوهای دیگه. بدرود.